زهرا یا زهرا یا زهرا یا زهرا. زیارت قبول یا حسین. باید دنبال پرچم تا زهرا یا زهرا. مطمئنا دشمنان سوء استفاده خودشونو میخوان بکنن. خبرهای امروز اسرائیل، آمریکا و انگلیس خودشون رو نشون دادن، همونطور که در موضوعات دیگر در این کشور اتفاق افتاده خودشون رو نشون دادن و مطمئنا ملت ایران قوی‌تر و بهتر نسبت به گذشته انشالله پیش خواهیم رفت. با همه این گیر و گرفتاریاشون پای خادمای شما ایستادن. قطعاً میتونه مدیریت کنه. ما از این مراحل سخت‌تر هم گذشتیم، داشتیم اولین رئیس جمهور شهیدمون نبوده. مطمئناً هم از این حادثه با مثل همیشه سربلند رد میشیم. و حرف پیام این ملت رو چجوری به همه دنیا رسون؟ خورشید حق ما خادمان ملت غریب زار که بی کرده بگم امام رضا